با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با یکی از فقیرترین کشورهای دنیا یعنی چاد بیشتر آشنا بشیم. چاد روزگاری از زیباترین کشورهای قاره آفریقا محسوب میشد و بیشترین رکورد اقتصادی آفریقا را تا قبل از جنگ‌های داخلی و دخالت بیگانگان در بر داشت. اما حالا با تخریب شدن شرایط اقتصادی و آب و هوایی به قلب مرده آفریقا یا کشور سوخته آفریقا مشهور است. کشور چاد از جمله کشورهای آفریقای مرکزی است که به دلیل آب و هوای خشک و داشتن مردم فقیر شاید چندان گردشگران رو به خود جذب نکنه. اما با دیدن این ویدیو بیشتر درباره جاذبه‌های این کشور آشنا خواهید شد و علاقه‌مند به سفر به این کشور در قالب تور چاد خواهید شد. از جاذبه‌های این کشور میتوان به دریاچه چاد اشاره کرد که در دل کویر قرار گرفته و مکان خوب برای کمپ زدن و طبیعت‌گردی است. پارک ملی زکوما از دیگر دیدنی‌های این کشور است که گونه‌های متعدد گیاهی و جانوری رو در خود جای داده و مکانی عالی برای عکاسی است. پس دیدن آن را از دست ندین و بعد از آن حتما سری به آتشفشان توسیده نیز بزنید و از دامنه سیاه رنگ این کوه عکسای خاص و زیبا بگیرید. همچنین بازدید از شهر آبچه رو در برنامه خود قرار بدین و از کوچه‌های قدیمی و بازارهای آن دیدن کنید و حال و زندگی مردم محلی رو از نزدیک ببینید. در نهایت با خرید صنایع دستی مردم بومی این کشور به آنها سود برسونید و با دست پر به خانه برگردید. چاد کشوری محصور در خشکی در مرکز آفریقا است. این کشور از شمال به لیبی، از شرق به سودان، از جنوب به جمهوری آفریقای مرکزی و از غرب به کامرون، نیجریه و نیجر محدود میشه. چاد در ساختار فیزیکی خود از حوض بزرگی تشکیل شده که از شمال شرق و جنوب به کوه‌ها محدود شده است. مساحت این کشور دقیقاً 1,284,000 کیلومتر مربع است. این کشور از نظر رده مساحتی در جهان رتبه 20م رو به نام خود کرده است و از بزرگترین کشورهای آفریقا محسوب میشه. مساحت این کشور اندکی از ایران کوچکتر است و مقدار بسیار ناچیزی از نیجر بزرگتر است. اما جمعیت آن از 1/7 ایران کمتر و حتی از جمعیت نیجر هم کمتر و چیزی حدود 16.5 میلیون نفر است. مقدار عظیمی از مساحت این کشور بیابان و صحرا است و اکثر زمین‌های آن غیر قابل کشت است. چاد عملاً یک کشور سکولار محسوب میشه و هیچ دینی دین رسمی این کشور ثبت نشده است. اما اکثریت نفوس این کشور رو مسلمانان، مسیحیان و دیگر ادیان بومی آفریقایی تشکیل میده. زبان رسمی این کشور عربی است، اما به دلیل سالها استعمار زبان فرانسوی هم به یکی از زبانهای اصلی چاد تبدیل شده است. همچنین واحد پولی چاد نیز فرانک CFA مرکز آفریقا است. پایتخت کشور چاد شهر انجامنا است. این شهر واقع در شمال غربی چاد در نزدیکی مرز با کامرون قرار داره و بر روی ساحل رودخانه چاری بنا شده است. انجامنا به عنوان مرکز اقتصادی، فرهنگی و سیاسی کشور اهمیت زیادی داره و در آن مقر مهمی از نهادهای دولتی و اداری چاد واقع شده است. انجامنا به عنوان شهری با تاریخ قدیمی تأسیس شده است که در طول تاریخ از تأثیرات فرهنگی و تجاری مختلفی بهره برده است. پس از استقلال چاد از فرانسه در سال 1960 میلادی، انجامنا به عنوان پایتخت انتخاب شد. این شهر در نزدیکی نقاط ارتباطی مهم قرار گرفته است، از جمله فرودگاه بین‌المللی انجامنا که نقطه حیاتی برای ورود و خروج از کشور است. همچنین این شهر به عنوان مرکز تجارت، خدمات و صنعتی برجسته در چاد محسوب میشه. بنابراین اقتصادی پویا و متنوعی در آن وجود داره که از تجارت محلی و بین المللی بهره میبره.
انجامنا به عنوان درهم تنیده‌ای از تاریخ، فرهنگ و همچنین طبیعت خود معرفی میشه. از جمله جاذبه‌های گردشگری مهم در انجامنا میتوان به بازارهای محلی، موزه‌ها و معابد تاریخی اشاره کرد. انجامنا به عنوان پایتخت چاد با این ویژگی‌ها و تاریخ غنی نقش مهمی در توسعه و پیشرفت کشور خود داشته است و همچنان به عنوان مرکز فعالیت‌های سیاسی، اقتصادی و فرهنگی این کشور تاثیرگذار است. در هزاره هفتم پیش از میلاد شرایط زیست محیطی در نیمه شمالی قلمرو چاد امروزی برای سکونت انسان مناسب بود و این منطقه افزایش جمعیت شدیدی را تجربه کرد. برخی از مهمترین مکانهای باستانشناختی آفریقا در چاد عمدتاً در منطقه بورکو اندی تیبستی قرار دارند که دیرینگی برخیشان به پیش از سال 2000 قبل از میلاد مسیح باز می‌گرده. اولین آنها تمدن افسانه‌ای سائو بود که به خاطر آثار باستانی و تاریخ شفاهیش نامآور است. سائو به تسخیر امپراتوری کانم درآمد، کهن‌ترین و ماندگارترین در میان امپراتوری هایی که در نواره کناری صحرای بزرگ در بخش چاد تا اواخر هزاره اول میلادی رونق داشتند. گسترش استعمار فرانسه منجر به ایجاد قلمرو نظامی سرزمین و تحت الحمایه چاد در سال 1900 میلادی شد. تا سال 1920 میلادی فرانسه کنترل کامل این مستعمره را به دست آورد و آن را ضمیمه آفریقای استوایی خود کرد. فرانسوی ها در درجه اول این مستعمره را به چشم یک منبع مهم برای کار ارزان و پنبه خام می‌دیدند. حضور فرانسه در شمال و شرق مسلمان نشین چاد تنها اسمی بود و نظام آموزشی این مناطق تحت تأثیر این غفلت قرار گرفت. پس از جنگ جهانی دوم فرانسه به چاد عضویت در قلمروهای فرادریایی فرانسه اعطا کرد و به ساکنانش حق برخورداری از پارلمان و انتخاب نمایندگان مجلس ملی چاد را داد. بزرگترین حزب سیاسی آن دوره حزب ترقی چاد بود که در نیمه جنوبی مستعمره مستقر بود. چاد در 11 اوت سال 1960 میلادی با رهبری فرانسوا تومبالبایه از قوم سارا به عنوان اولین رئیس جمهور خود استقلال یافت. چاد مرکز راه‌های تجاری و ارتباط میان آفریقای شمالی و آفریقای مرکزی و یکی از کشورهای فقیر جهان است. به دلیل محصور بودن در خشکی و عدم دسترسی به دریاهای آزاد، وسعت زیاد و گسترش صحراها و بالاخره عدم ثبات سیاسی تاریخی ناشی از اختلافات بخش شمالی و جنوبی، توسعه اقتصادی و سیاسی چاد به تأخیر افتاده است. شورش سال 1966 میلادی، همچنین خشکسالی‌های سال 1968 تا 1974 میلادی و وابستگی به کمک‌های خارجی این عقب ماندگی را تشدید کرده است. 38% از تولید ناخالص داخلی این جمهوری مربوط به بخش کشاورزی، 14% مربوط به بخش صنعت و 48% از آن مربوط به بخش خدمات است. میانگین نرخ رشد تولید ناخالص داخلی این کشور در فاصله سالهای 1990 تا 1998 میلادی حدود 0.5% بود. از سوی دیگر نرخ تورم اقتصادی چاد در سال 1999 میلادی به 15% رسید. چاد نزدیک به 2,800,000 نفر نیروی کار داره و نرخ بیکاری این کشور حدود 20% است. وضعیت زنان در کشور چاد به طور کلی با چالش‌ها و محدودیت‌هایی روبرو است که در بسیاری از جوانب در زندگی زنان تاثیرگذار هستند. در دهه‌های اخیر پیشرفت‌هایی در زمینه دسترسی زنان به آموزش وجود داشته، اما هنوز هم آمار حضور زنان در آموزش عمومی و حرفه‌ای پایین است. برخی از موانع شامل فقر، ازدواج زودهنگام و مسائل فرهنگی هستند که باعث میشن زنان به راحتی به سطوح تحصیلاتی بالاتر نرسند. زنان در کشور چاد بسیاری از کارها و فعالیت‌های اقتصادی در حوزه‌های خانگی و کشاورزی دارند، اما در بخش‌های صنعتی و خدماتی شرکت زنان کمتر است و درآمدهای آنها نیز معمولاً کمتر از مردان است.
همچنین زنان در چاد با چالش‌هایی مانند دسترسی محدود به خدمات بهداشتی و درمانی، خصوصاً در مناطق روستایی و دورافتاده مواجه هستند. نرخ مرگ و میر مادران نیز هنوز بالاست و بسیاری از مردم از بهره‌مندی از خدمات بهداشتی و تولید متعارف بهره‌مند نیستند. هر سال آماری از سوی مؤسسه‌های آمارگیری و سازمان جهانی بهداشت درباره میزان شادی و افسردگی در کشورهای جهان بر اساس فاکتورهایی مانند میزان مشارکت مردم در فعالیت‌های ورزشی و آمار شیوع افسردگی و همچنین میزان اشتیاق برای فعالیت‌های شغلی و کارهای داوطلبانه اعلام میشه. کشور آفریقایی چاد به عنوان افسرده ترین کشور جهان و رتبه اول افسردگی در جهان انتخاب شد. سفر به کشور چاد مانند سفر به هر کشور دیگری با خطرات و چالش‌هایی همراه است که گردشگران باید به آنها توجه کافی داشته باشند. امنیت در برخی مناطق کشور چاد ممکن است ضعیف باشه، به خصوص در نواحی مرزی و مناطق ناآرام. برای گردشگران توصیه میشه که اطلاعات امنیتی جامعی درباره مناطق مورد نظر خود داشته باشند و از نواحی خطرناک دوری کنند. زمینه‌های بیماریزایی مانند مالاریا و آفتاب سوختگی در چاد وجود داره. گردشگران باید اطمینان حاصل کنند که واکسیناسیون‌های لازم را دارند و از محافظت در مقابل آفتاب استفاده کنند. همچنین باید آب آشامیدنی و غذاهای خوراکی را از منابع امن تامین کنند. در برخی مناطق شهری و روستایی جرم و جنایت میتونه یک مشکل باشه. گردشگران باید از دزدی و سرقت‌ها محافظت کنند و از ارزشمندی‌های خود مراقبت کنند. چاد یک کشور با فرهنگ و زبان متنوع است و ممکن است برای گردشگران خارجی چالش‌های فرهنگی و زبانی وجود داشته باشه. احترام به فرهنگ و آداب و رسوم محلی بسیار مهم است. در کل این کشور با تمام سختی‌های اقتصادی و آب و هوایی که تجربه کرده، اما هنوز از زیبایی‌های بسیاری مانند کویرها برخوردار است. پس اگه قصد سفر به قاره آفریقا رو دارید، بازدید از چاد هم خالی از لطف نیست. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.